بچه‌ها دیدین چی شد؟ داشتم دنبال شعر میگشتم براتون بخونم. یه چند تا شعر دیدم خیلی بی‌انصافی کرده بود در مورد خانوما. گفتم اینا رو که نمیشه بی جواب گذاشت. مثلا یکی از شعرها میگفت زن شدی دو را که تند و توسن است، گشت گریان گریه خود دام زن است. یعنی ما تا میخوایم به یه چیزی برسیم گریه میکنیم. بعدیش میگفت چون نقش وفا و عهد بستن، بر نام زنان قلم شکستن. یعنی تا حرف از عهد و وفا میشه تو سراغ هیچ خانمی رو نگیر. آخریش دیگه خیلی قوقاست. میگه در جهان از زن وفاداری که دید، غیر عیاری و مکاری که دید. من زنم، زن بودنم را دوست می‌دارم. به قد گیسوانم، ناخنم، رنگ لبانم، زندگی را دوست می‌دارم. آریان اشکی که عیبش می‌شماری، دل کافر بسوزاند. منم سوزاندن و رنگ لطیف آتشش را